اینتر و من سیتی در استانبول. فیل فودن، کایلی واکر دیگه رها کرده مهاجمای رئال مادرید و اینم دیگه گل چهارم. خولیان آلوارز چهارمین گل رو برای رئال مادرید علیه رئال مادرید به ثمر میرسونه تا شب تلخ و فاجعه رئال مادرید کامل و کاملتر بشه. به قول پیمان یوسفی بزن شیرین‌تر، بزن برد قشنگ‌تر. الان هوادارهای سیتی دارن همچین چیزایی رو میگن به خولیان آلوارز. رئال زیدان از سمت چپ یه نفوذ عالی، جادوگر برزیلیشون وینیسیوس جونیور به گل برای رئال مادرید. یکیش به نفع رئال مادرید. وینیسیوس جونیور نابودگر بازی رو 1-0 میکنه. بارسای ستین عقب افتاد. جادوی وینیسیوس جونیور. سرگیجه گرفتن هم از سرعت عملش رو این صحنه. یکیش به نفع رئال مادرید. امضای برزیلی در دروازه مارک آندره تر اشتگن. دوباره ببینید پاسو داد اما ناگهانی رخنمایی کرد تونی کروس. عجب پاسی. اولمو چرخش خوب به سمت دروازه. حالا لامین یامال این 16 ساله ضربه‌شو میزنه. خدای من 1-1 مساوی. غول چراغ جادو برای اسپانیا فقط 16 سالشه. این نمای بسته این جادوگر آینده فوتباله. نه چی میگم، همین الان داره جادو میکنه. لامین یامال یا خدا یامال. سرگیجه گرفتن همه. با توپ چجوری بازی کرد، ذهن‌ها رو به چالش کشید، پا رو گذاشت پشت توپ و ذهن‌ها رو درگیر این صحنه کرد. افسانه جدید فوتبال دنیا، لامین یامال. دوباره عقب‌تر رونالدو روی پای چپش کریستیانو و خدای من گل. کریستیانو با پای چپ یه سوپر گل محشر. گل سوم النصر. 3-0 کریستیانو رونالدو. ببین توپو چگونه زد کریستیانو. بوم کرد توپو تو جایی که غم نباشه برای النصر. کریستیانو میدونی شب و روز کابوسم چی شده. این که روزی که از فوتبال خداحافظی کنی با این دل چه کنم، چه جوابی به این حال دلم بدم. کریستیانو دیگر بعد تو عاشقی ممنوع، زندگی ممنوع، دیوانگی ممنوع، دیگر بعد تو حال خوش ممنوع. دل هجوم بعدی فرصت برای بارسا هست تا اولین گل فصلشو بزنه. این پاس، این ضربه، حالا گل. پدری سلام بارسا رو خوشبختی در فصل جدید. درست در همین لحظه در 82مین دقیقه پدری مستطیل سبز المپیک لیز کمپانیا به لرزه در میارن، راه باز میکنن. ببینیم چگونه این راه باز شد. پدری چشای منم فقط تو رو میبینه. این صحنه آهسته است.